محترم افسران سربازان، میدونیتون چی؟ ما همین بعضی قسمای حربی با مثلا وقتی که میبینم خدمت میکنم با خدمت میگریزن خیلی من همین ابلق خیزه جان این دادن من چه مخصوص نزد همین قسمی شما آوردم نزد میگه قسمی نظامی شما آوردم از روی همون حساب نجوم از روی بعضی حساب حسد یعنی با واسطه همین رادیو تلویزیون گفتن قسمی حربی شما با بهترین سربازا خدمت میکنن و زندگیشون نقص خورد و خوراک نقص و خیلی جوانای سرغیرت هم هستن برای همین من پچق آوردم که نزد شما به قول قسم خورد که دیگر خدمت نمیگریزد خدمت بردم موندم یک هفته با گریخت ها یک هفته مجبور میکنم که بگریزی چرا مجبور میکنم همینجا چی شد اونم کازرما واقعا روی داد من برای همه من امروز دادر مگرسته آوردم که برای چی اینه رنجان که و چی مجبور کرد که خدمت گریزد این خدا برف میدونتون چی گفت این خدا برف گفت که تو چی با گریخته آمدی بچه آخه همین هر شب ساعت 10 شود کماندیر میدوند میگه که راتا ادبای میگه راتا ادبای میگه کماندیر گپا میگه ادبای میگه بعد ما ادبای انا بعد گیستا انا بعد کماندیر میرفت 20 دقیقه پس کی می اومده مینا و یکم روتا زویر یکم روتا من میگه راتا پدیوم زویر میام چی میگه وای من میگه راتا پدیوم من میخزم زویر کی وای اینم جای یکم روتا همینجا دم بلا قریب کی زویر اونم جای نگاش نکن با نه این شما نه یا شما نه او شما قطعی میگرزه فقط شما حال میدون بچه خیلی میشوه بعد میگه که راتا پدیام میخزونه میگه انا که توی سرشی زایر میگه چی خیلی توی میشد این من خیلی گفت ما باور نکرد پدر مادرم باور نکرد من باور نکردم من آمدم برای هوای آوردیم گفتم که گوشم چی خیلی توی میشد وجدان انسانی میگم این شما نپرد من میگه توی سرشید میگه چی توی میگه توی میگه سرشید یا قسمی نظام توی میشد یا قسمی نظام توی میشه یا سالت شام میکنن یک تگش هر روز بعد یک کسکای اوهانی نیمسی را دستی نمو امیر شد میدنی حافظ بعد میگه یا سالت چی بشه حافظ میشه حافظ نمی یکی دیگهش یک تگش دایره چی خش امیر شد حافظ خش یکی دیگهش یک تگش شام شوه یک تگش عروس تو بکیدم خدایی بعد من رو میگه خیلی وای شه شد وای دامادانه وای دایره چی وای حافظ تو چی داری بگریزی بعد همون زهاری میگه که یک موزه نمیر از منی 54 هم خیلی وزمین یه که من میگه که در سر کت بگی تو کامیرا چی میشه میگه که تو شانکه میکنی میگه تو از کجا آوردی نکن اگه گویا که تلویزیون باوریستان آوردن یک تگش سرکار کردن میگه که میشه منتش میکنی اصلا میشه وای خدا بعد میگه چونکه سرسید خیلی با مشکل میکنه آخر وقت من حافظ دشمن دایره چیده کلین داماد چیده همین 300 گرم موزه مشکل نمیخواه کردن هم وزمینه هم برادر عزیز بعد ما میگه که رنگی نتری کرانکو و میگه نخیلی هوا بگی شامکه که وجهی جای برومدن این است حالا بعد بگو که چه خیلی میشوه بعد خیلی بلندی میبگه بعد دیده کسی است حسن سیراجو بعد من میگه بالا شامکه که میگم آخی من کران نیستم بعد میگه که من بالا کران شای بعد میگه چشما تا پوش چشما ما میپوشم همین تای منم که میوارم 2 دقیقه هوا ده هم خیلی شوکه میکنم تو پس میزنم زمین ده انا بعد هم خیلی میشم و خرچاو خیلی مشکل میکنم خیلی کردن برآمده فرآمدن مشکل میکنم من همه دردی بخیر با سهر نشوه بعد هم دنبلا میان میگه که اینجا کامرا چی کی بود من میگم من میگه که برچکا کستن توی بیار تماشا کنه انا کسته بیاو تماشا کن